بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 410 که عبارت از هپاتیک هایدروتورکس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب داکترز فار افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که این کیس عاجل و دلچسب مورد استفاده و قبولشان در داخل افغانستان قرار بگیره. طبق معمول یک سلسله سلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سویه تعلیمی و همچنان آشنایی دکتوران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که همراه ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه مریض لیک فلوید از جدار بدنی مریض تشکیل میده. تاریخچه مریض برای ما حکایت میکنه که یک مریض 64 ساله می باشه، سابقه کرونیک الکلیک لیور سیروسیس همراه با اسایتس و رایت ساید پلورال افیوژن و همچنان ونترال هرنیا می داشته باشه. مریض صبح وقتی که از خواب بیدار میشه بستر خود تر میافته و متوجه میشه که اسیتیک فلوید از ونترال هرنیای مریض لیک کرده می باشه. همچنان اخیراً مریض از عسرت‌های تنفسی جهدی هم شاکی می باشه. مریض برای شما حکایت میکنه که در سابقش 2 بار رایت ساید تورسنتیسیس انجام شده می باشه. البته دفعه آخر تقریباً 1 ماه قبل 2 لیتر فلوید از پلورای طرف راست مریض گرفته شده می باشه. در قسمت ریویو آف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت در نزد مریض دیده نمیشه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض کرونیک الکلیک لیور دیزیز اسایتس و ایزوفیجل ورایسس هم می داشته باشه. مریض سابقه کرونری ارتری دیزیز و ام آی می داشته باشه. سابقه استنت پلیسمنت هم در نزد مریض صورت گرفته می باشه. مریض همچنان سابقه فشار خون هم داره. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری نزد مریض اپندکتومی، کولسیستکتومی و تانسیلکتومی هم انجام شده می باشه. ادویه‌ای که مریض در خانه از او استفاده میکنه اسپرینولاکتون، پروپرانولول، نکسیوم، لیسکس، مولتی ویتامین می باشه. همچنان مریض الرژی مقابل پنسیلین به شکل رش‌های جلدی و خارش می داشته باشه. از نقطه نظر معاینات فیزیکی یک مرد مسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره، وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن منظمه و اسکلرای مریض یرقانی بوده. در قسمت ششها آوازهای شش به طرف راست صدا شنیده نشده، البته دلنس در قرح احساس میشه. همچنان بطن مریض دستنشن داره. همچنان تندرنس و ارگانومیگالی جاز نمیشه. در قسمت ونترال هرنیا فیشتولا دیده میشه که اسایتس و یا مایات داخل پریتونیم بیرون میریزه. همچنان در اطراف سفلی مریض توپل اسپیدال ادما دیده میشه. معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک ترومبوسایتوپینیا پلیتلیت 41000 می باشه. ای بی جی مریض الکلیمیا و های گریدین هایپاکسیمیا نزد مریض دیده میشه. در بی ام پی مریض هایپوناتریمیا، هایپوکالیمیا، هایپوکلوریمیا، متابولیک الکالوز و ازوتیمیا در نزد مریض دیده میشه. البومین مریض پایین 2.8، توتال بیلیروبین 4 بلند می باشه. بقیه معاینات لابراتوری در نزد مریض نگاتیو می باشه. البته چست اکسری در نزد مریض صورت میگیره، توتال رایت همیتوراکس اوپاسیفیکیشن می داشته باشه. البته نزد مریض کت اسکن هم صورت میگیره. اگر شما توجه کنین لارج رایت ساید پلورال افیوژن تا اندازه هارت به طرف چپ تیله کرده می باشه. یک مقدار لنگ که کلپس کرده یا کامپرس کرده توسط لارج افیوژن هم دیده میشه. همچنان کت اسکن ابدومن مریض صورت میگیره. ونترال هرنیا را به بسیار وضاحت همراه لارج اسایتس در نزد مریض دیده میتونین. البته سرجیکال کانسلتیشن در نزد مریض صورت میگیره. تشخیصشان ماسیف اسایتس سکندری تو کرونیک الکلیک لیور سیروسیس می باشه. همچنان در نزد مریض spontaneous rupture of ventral hernia و leaking of acidic fluid دیده میشه. در این وقت کدام
سرجیکل انترونشن ایجاب نمی کنه. تداوی داخله باید در نزد مریض ادامه پیدا کنه و ناحیه رپچر توسط زیرو فارم گاز باید پوشانده شود. همچنان در نزد مریض انتیبیوتیک هم توصیه می کنن. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما تشخیصشان عبارت از لارج رایت ساید پلورال افیوژن، هپاتیک هایدروتوراکس سکندری تو کرونیک لیور سیروسیس می باشه. البته در نزد مریض توراسنتیسیس هم انجام میشه. به مریض اسپرانولاکتون 25 میلی گرم دیلی، ventral hernia with acetic fluid leakage نایر امرای زیرو فرم گاز می پوشانند. البته هایپوناتریمیا به ارتباط دایلوشن می باشه. البته چون مریض فشار خونش پایین می باشه لیسکس در این وقت استاپ می کنن. یورین فور لایت ان اوسمولریتی، دیپ ون ترومبوسیس، پروفلاکسیس به صورت وینوداین بود در نزد مریض توصیه می گرده. البته نزد مریض توراسنتیسیس انجام میشه. مایع پلورال فلوید ترانسودیتیو و کاملا شبیه مایع می باشه که از ناحیه رپچر ventral hernia بیرون میشه. بدان تشخیص هپاتیک هایدروتوراکس در نزد مریض تایید میگرده. البته بیاین ببینیم مروارید هایی را که از این کیس دلچسب دکتر جوان بر ما جمع آوری کرده کدام ها می باشه. تشوشات ریوی در امراض مزمن جگر اشکال مختلف می داشته باشه. یکی که عبارت از هپاتوپولمونری سندرومیات میشه معمولا زیاده نظر به پورتوپولمونری هایپرتنشن دیده شده و ناشی از وازودایلیشن اوعیه ریوی می باشه. البته در نزد از این مریضی ها های گریدن هایپاکسیمیا و همچنان از نقطه نظر کلینیکی و سریریات ارتودئوکسیا و پلاتوپنیا دیده میشه. یعنی وقتی که مریضا را به اپرایت پوزیشن قرار میتین در نزد مریضا دیسچوریشن خون و عسرت‌های تنفسی زیاد میشه. البته این برعکس مریضای هارت فیلر و سی او پی دی می باشه. البته در مریضای پورتو پولمونری هایپرتنشن کانستریکتیو و اوبلیتریتیو اوعیه شش می باشه که امرا با پورتال و پولمونری هایپرتنشن در نزد شما مراجعه می کنن. البته هپاتیک هایدروتوراکس عبارت از پلورال افیوژن زیاده از 500 ml در امراض مزمن جگر می باشه، در عدم امراض قلبی، ریوی و پلورا. البته مکانیزم هپاتیک هایدروتوراکس به درستی دانسته نشده، اما احتمال زیاد میره که به اثر گرادینت پرشر بین جوف پریتونیم که مثبت می باشه و جوف پلورا مخصوصا در اثنای شیق منفی می باشه، یک مقدار مایعات استیک میتونه که از جوف پریتونیم از ثقبات کوچک دیافرام به جوف پلورا عبور کرده و باعث ساختن پلورال افیوژن گرده. البته برای تشخیص از اینا شما میتونین که در نزد مریضا توراسنتیز و پاراسنتیز انجام بدین. مایعاتی که از جوف پریتونیم و جوف پلورا گرفته میشه از نقطه نظر سایتولوژی و کمیستری همین چیز می باشه. طریقه دیگر تشخیص هپاتیک هایدروتوراکس هست که در جوف بطن یا در پریتونیم مریض رادیونوکلیک استادی صورت میگیره. یعنی مواد رادیواکتیو در جوف پریتونیم زرق میکنین، بعد از 12 و 24 ساعت مریض به اپرایت پوزیشن قرار میتین و نزد مریضا اسکن شش ها صورت میگیره، مواد رادیواکتیو در جوف پلورا میبینین. این هم تشخیص هپاتیک هایدروتوراکس برای شما کانفرم میکنه. البته در 85% واقعات هپاتیک هایدروتوراکس پلورال افیوژن به طرف راست دیده میشه، 13% به طرف چپ، 2% بایلاترال بوده میتونه. البته باید در تمام اشخاص هپاتیک هایدروتوراکس اسباب دیگه پلورال افیوژن باید رول اوت شوه، مخصوصا اسپانتنس بکتریال امپیما. اوصاف اسپانتنس بکتریال امپیما اول ای که پلورال فلوید کلچر مثبت باشه و تعداد پلیمورف نوکلیر در 1 مکعب زیادتر از 250 سل باشه، و یا ای که در نزد مریضا اگر کلچر نگاتیو می باشه تعداد پلیمورف نوکلیر زیادتر از 500 سل در 1 مکعب باشه. البته ضرور نیست که در چست اکس ری انفیلتریت ببینید.
همچنان باید خدمت شما عرض کنم که اگر پلورال فلوید در بلاد کلچر باتل در بیت سایت انجام بدین، سنسیتیویتی بلاد کلچر از 33% بر 77% در تشخیص اسپانتنس باکتریال امپیما بلند برده می شود. البته از نقطه نظر تداوی مریضای هپاتیک هایدروتوراکس تداویشان عبارت از لیور ترانسپلانت می باشه. البته تا وقتی که مریضا آماده لیور ترانسپلانتیشن میشن، تداوی در نزد مریضا سیمپتوماتیک صورت میگیره. همچنان کوشش میشه که مریضا را از انفکشن پیش از لیور ترانسپلانت باید وقایه کرده باشیم. البته مریضایی که کمتر سیمپتوماتیک می باشه در نزد مریضا از فلوید ریستریکشن استفاده میشه. البته مریضایی که سیمپتوماتیک بیشتر می باشن، یعنی عسرت‌های تنفسی بیشتر می داشته باشن، در نزد مریضا توراسنتیسیس هم صورت میگیره. اگر در نزد مریضا همراه توراسنتیسیس جواب نمیگه، در نزد مریضا تپس یا ترانس جاگولار انترا هپاتیک پورتوسیستمیک شنت و بالاخره توراکاسکوپی سرجری و پلوریدیسیس در نزد مریضا هم آپشن نهایی می باشه. البته نقطه مهم در نزد از این مریضا که باید فراموش نشوه، در نزد مریضا از چست تیوب استفاده نکنین، به خاطر که یک مقدار زیاد پروتین و الکترولاید ضایع کرده و همچنان میتونه باعث انفکشن، رنال فیلر و خونریزی هم گرده. البته مریضایی که سپانتنس باکتریال امپیما می داشته باشه، در نزد از این مریضا شما میتونین که از سفتریاکسون 1 تا 2 گرم در هر 24 ساعت برای 7 تا 10 روز ادامه بدین. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نقطه دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم داکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.